واقعا شما پولدارا چجوری چند صد میلیون رو میدین به خیریه ها؟ مگه قرار نبود فقط به فکر خودتون باشین؟ نه، ما عاشق کمک کردنیم. البته از معافیت مالیاتی که کنارش میاد هم بدمون نمیاد. معافیت مالیاتی چجوری؟ خیلی ساده است. وقتی به خیریه کمک میکنی به همون اندازه از مالیاتت کم میشه. پس کلا فقط واسه فرار از مالیات کمک میکنی؟ ما این کار رو برای کمک به مردم میکنیم. البته این مزایای جانبی هم داره که ازشون استقبال میکنیم. چه مزایایی؟ قدرت. تمام سازمان‌های بزرگ وابسته به کمک‌های ما هستند. اگه کاری که دوست نداریم رو انجام بدن، تهدید می‌کنیم که کمک‌ها رو قطع می‌کنیم. برای همینه که تقریباً هر خیریه‌ای هر چی ما بگیم همون کار رو انجام میده. خب حداقل این وسط خیریه‌ها پول لازم رو میگیرن. راستش تمام کمک‌های ما به دست خیریه‌ها نمیرسه. چقدرش میرسه؟ فقط 5%. چی؟ پولمون رو به خیریه‌های شخصی خودمون اهدا می‌کنیم و هر بار کلی معافیت مالیاتی می‌گیریم. در نتیجه کل پولمون هنوز دست خودمونه. فقط توی حساب دیگه پارک شده. آخرش هم خیریه ما یه 5% رو میده به خیریه‌های واقعی.